بسم الله الرحمن الرحیم. در میان مجموعه مسلمانان و امت اسلامی کسانی پیدا بشن که با افکار پلید و متحجر و عقب مانده و خرافی خود تجلیل از بزرگان و برجستگان و چهره‌های نورانی صدر اسلام رو شرک بدانن، کفر بدانن. واقعا این مصیبتی است. اینا همون کسانی هستند که گذشتگان اینها قبور ائمه علیهم السلام رو در بقیع ویران کردند. اون روز که در دنیای اسلام، از شرق دنیای اسلام، از شبه قاره هند گرفته تا آفریقا علیه اینها قیام کردن، اگر جرأت میکردن قبر مطهر پیغمبر رو هم ویران میکردن، با خاک یکسان میکردن. ببینید چه فکر باطلی، چه روحیه پلیدی، چه انسانهای بداندیشی احترام به بزرگان را اینجوری بخوان نقض کنند و هتک کنند و این رو جزو وظایف دینی بشمارند. در اون وقتی که اینها بقیع رو ویران کردند، اینو بدانید سرتاسر دنیای اسلام علیه اینا اعتراض کرد. از هند، از شرق جغرافیای اسلام تا غرب جغرافیای اسلام علیه اینا بسیج شدند. اینها به عنوانی که این پرستش، رفتن سر قبر یک انسانی و طلب رحمت کردن برای او از خدای متعال و طلب رحمت کردن برای خود در اون فضای معنوی و روحانی، اینا شرکه. شرک این است که انسان بشود ابزار دست سیاست‌های اینتلیجنس انگلیس و CIA آمریکا و دل مسلمانان رو غمدار کند، آزرده کند با این اعمال. اینا شرکه. اطاعت و عبودیت و خاکساری در مقابل طواغیت زنده رو اینها شرک نمیدانن، احترام بزرگان رو شرک میدونن. خود این یک مصیبتی است. اونهایی که برای تخریب یک اثر باستانی عزا میگیرند در دنیا و هیاهو میکنن، در مقابل این پدیده سکوت کردند. چه سازمانهای بین المللی، چه شخصیتهای بین المللی، چه سیاسیونی که از این کوردلها دارن حمایت میکنن. این نشون دهنده این است که در قضیه داخلند، دستها رو نشون میده. و ان ربک لبالمرصاد. اینو بدانید خدای متعال میفرماید انهم یکید کیدا و اکید کیدا. اونها مکر میورزند، اما مکر الهی بر مکر اونها قطعا غالب خواهد شد.